بخواد از معرفی خودتون شروع کنیم. اسم من نینا اقدمه. اسم واقعیتونه؟ نه، اسم واقعیم نیست. اسم واقعیتون رو دوست دارید بگی؟ نه. تفاوت این که کسی شهادت بده با اسم مستعار و اسم واقعی رو، تأثیرش توی بیننده رو توجه دارید بهش؟ راستش بخوای چون که قبلا صحبت‌هایی که کردم، جایی که رفتم سخنرانی کردم با اسم نینا اقدم بوده. حالا هیچ دلیل خاصی نداره مثلا اسم من وقتی که خودم صورتم هست دارم صحبت میکنم، زنده است، مردم دارن میبینن، میشناسنم. ولی درست همین دلیلی که گفتین، بنابراین اسمتون اگه بگین ایراد نداره، چون همه میشناسن شما رو، چهرهتون هم دیدن. آره دیگه تصویرتون هست. گفتم شاید چون با همون نینا اقدم، چون که مصاحبه رو دیدن دیگه، با همون نینا اقدم بدم. حالا من هیچ مشکلی ندارم اسم واقعی خودمو بگم. من فکر میکنم از نظر سندیت برای مسائلی که این همه اهمیت تاریخی داره، اسم واقعی یک جوری کمک کننده است برای باور قضیه. من مشکلی ندارم. اسم من آذر آل کنعانه. بعد کردم هستم، بچه کردستانم. از چه سالی دستگیر شدی؟ از سال 61. چند سال بودی اون موقع چند سالم؟ تقریبا 18 سال، 18 و نیم، چون که این حدودا سنم بود و بچه هم داشتم. ازدواج کرده بودی؟ بله ازدواج کرده بودم. من چند سال بوده ازدواج کرده بودم، یه بچه داشتم. زمانی که دستگیر شدم بچه‌م 8-9 ماهش به دستگیر شدم. از همون راه دیگه برن اتاق شکنجه، شروع کردن بزدن. حالا دخترم هم گریه میکرد، بغل بازجو بود، شروع کردن بزدن دیگه. اینجور بچم که بغلش بود من خوابونده بودن و چشمام هم بسته بود، بالای سرم آورده بود چشمندو زد بالا و گفتش که بگو ببین دخترت داری چقدر گریه میکنه، داری چیکار میخوای بکنی، اگه خود مسائل تو بگو، خودت راحت کن، ما آزادی میکنیم، دخترت هم اینجوری گریه نمیکنه. خب داخل ایران جدا از شکنجه‌ها که خیلی چیزی شناخته شده، یه زنا به طور معمول گرفتاری مضاعف داشتن و خطرات دیگه هم برای اذیت کردن دست کم و شکنجه کردن تهدید میکرد. تجربه‌ای داری که مختص خیلی زیاد. اون موقع که ما که تو زندان بودیم، زندان شهرستان با زندان تهران با زندان اوین 209، چون که من مدتی که اوین بودم تو 209 بودم، تو سلولای 209 بودم. مدتی هم که توی 3000 بودم توی رارو بودم، یعنی توی بند نرفتم. مشکل اساسی که من خودم تجربه شخصی خودم تو موقع که خودم بودم، حالا جدا از این که بعدش هم وارد بند شدم، سری مسائل بود. این بود که اصلا منی که مثلا دیگه خب خونریزی داشتم، دائم خونریزی داشتم، نوار بهداشتی نمیدادن و دخترم آبله مرغون گرفته بود، یعنی کل پشت و جلو سینه و پشتش همه آبله مرغون زده بود. اصلا به شکلی شده بود که این بچه اصلا تمام روز و شب، خب حموم هم نمی رفتیم، این بچه لباس عوض کردن هم نداشت، اصلا وضعیتی پیدا کرده بود. واقعا الان یادش میفتم میدونم که این بچه چه زجری کشید. مسائل دیگه تو زندان. بله؟ مسائل دیگه تو زندان. مسائل دیگه که داشتیم در رابطه با تلخ‌ترین حادثه‌ای که میتونید به یاد بیاری ازش کمی صحبت کنید. هر لحظه زندان و هر لحظه اتاق شکنجه و همش سخته، تلخه. آدم نمیخواد هیچ وقت اون چیزا رو دوباره تجربه بکنه. یه واقعیت موارد استثنایی هم خیلی زیاده که موارد تجربه کردن نکردن. مسئله تجاوزه در اتفاق برای من در زندان شهرستان اتفاق افتاد. زندان شهرستان که بودم
این شهر؟ سنندج. اسم زندانش بود؟ سپاه پاسداران بود. من خب تو شهرستان، تو شهرمون، حالا دیگه این لطف مردمه، خب احترام میذاشتن. مثلا شوهرم کسی بوده که فعال سیاسی بوده و شهر خارج شده، داداشم اعدام شده بود. بعد پسر عموم من زندان بود 7 سال، اونم با به قول بچه ها گفتنی با سربلندی اومد بیرون از زندان. بعد خانواده کلن خانواده تقریبا میشه گفت سیاسی، خانواده که بچه هاش همه فعالن. این بازی روزی به من گفت تو خیابون که راه میرفتی خیلی سرت بلند بود، خیلی با گردن برافراشته راه میرفتی، من باید این سر گردن برافراشته رو بیارم پایین. مثلا میخوای چیکار بکنی؟ یعنی هیچ وقت به مغزم هم خطور نمی‌کرد که این مسئله تجاوز در نظرش باشه. البته زمانی که بازجویی میکردیم همیشه من روی صندلی نشستم با چشم بسته، همیشه میومد جلو مینشست، مثلا صحبت که میکرد، مثلا همیشه میدیدم یه کارایی میکنه، میدونی؟ من خودم رو جمع میکردم، اون معمولا پاشو میآورد جلو بچسبونه به پاهای من خودم رو جمع میکردم، با چادرم بودم. بعد میدیدم خب کارایی میکرد، ولی در این حد بیشتر انتظار نداشتم، این تجربه هم نداشتم، نشنیده بودم. شبا که اینا به اصطلاح بازجو میرفتن خونه، معمولا دست منو توی رارو به شوفاژه میبست، دستمو میبست به شوفاژ. شبی که اتفاق افتاد این بازجو توی رارو خیلی آروم بود، اصلا یادم نیست چه شبیه بگم شب اصلا. معمولا شبای دعای کامل چیز میکردن، سر صدا خیلی زیاد میکردن، دقیق یادم نیست چه شبیه، ولی خیلی آروم بود، اصلا نمیدونم دلیلش هم چی بود. آرومی اونجا نه بازجویی بود نه چیز، توی راهرویی که من بودم سر صدا اصلا نبود. این اومد جلو، من فکر کردم برای بازجویی داره میاد، بازجویی اومده دوباره مثل همیشه که میومد جلو دیگه، خیلی نزدیک میشد، حتی صدای نفساشم تو صورتت می اومد، گاهی موقعم که صحبت میکرد آب دهنشم پرت میشد رو صورتت، اینقدر نزدیک می اومد. من فکر میکردم داره دوباره بازجویی میکنه. حالا گفت کاری میکنم که دیگه رود نشه، ما دیگه از تو اطلاعات نمیخوایم، اصلا نمیخوایم هیچ چی بگی. شروع کرد چادرمو کنار زد و شروع کرد به دکمه بولیز باز کردن. من واقعا فکر کردم میترسونه، یعنی اصلا چشمم بسته بود. نه چشمم بسته بود، تو راه بودم، دستم هم بسته بود به شوفاژ. بعد گفت همین جوری که تو مثلا خب طبیعیه، عکس العمل نشون میدی. گفتم داری چیکار میکنی؟ دستمال ابریشمی که همیشه عادت داشت رو گردنش بود چیز کرد و دهنمو بست باش. شروع کرد به دکمه باز کردن. دیگه واقعا من تنها چیزی که داشتم از خودم دفاع بکنم پاهام بود، یعنی دستم که بسته بود، هیچ چیز دیگه. یعنی مدتی هم بود از لحاظ روحی، اون مدت هم که توی بازجویی بودم و زیر بازجویی بودم، درسته من نخوابونده بودن مثلا بزنه مثل دفعه اول، ولی خب از لحاظ روحی و روانی اصلا داغون بودم. دیگه حالا تقلا کردن از منو، بدن ضعیف منو، دستام بسته است و هیچ کاری هم نمی کنم. به هر حال اون کار خودشو کرد، دوباره به همون شکل شروال پام کرد و دکمه‌امو بست و مسئله تجاوز گاهی موقع آدم میتونه برای خودش حل بکنه، ولی من نوعی متاسفانه هنوزم نتونستم برای خودم حل بکنم. میدونستم دشمنمه و دشمنم هم داره این کارو با من کرده، تنمو لمس کرده.